سلام دوستان عزیز، اجازه بدید با یه سوال شروع کنیم. آدم از کجا میفهمه روحش زنده است؟ گاهی توی سکوت شب یا وقتی به آسمان نگاه میکنی یک حس عمیق در دلت میگه یه چیزی ورای این دنیا هست. اون چیز همون درک درونی از معناست، همون چیزی که اجداد ما اسمش رو گذاشتن عرفان. وقتی از عرفان حرف میزنیم در واقع از هزاران سال جستجوی انسان برای شناخت خودش حرف میزنیم و در میان تمدن‌های کهن ایرانیان از نخستین مردمانی بودند که این جستجو را به شکل فلسفه، آیین و شعر درآوردند. عرفان در ایران فقط اندیشه نیست، یک فرهنگ عمیق که از آتشکده‌های زرتشتی شروع شد، از دل شعر مولانا و حافظ گذشت و امروز هم در آرامترین گوشه‌های وجود ما نفس می‌کشد. عرفان ایرانی از روزگاران بسیار کهن با ایمان به نور و راستی آغاز شد. در آیین زرتشتی جهان صحنه نبرد میان دو نیروست. اهورامزدا نماد آگاهی و نیکی و اهریمن نماد جهل و تاریکی. اما زرتشت فقط از نیروهای بیرونی نمی گفت. او باور داشت این دو در درون انسانند. هر تصمیم ما بین نور و تاریکی است و انسان در این میان آزاد و مسئول است. در متون اوستا واژه وهمن یا اندیشه نیک اصلی ترین راه رسیدن به روشنایی درون است. زرتشتیان عبادت را در کار، درست کرداری و تفکر می دیدند. عرفان زرتشتی یعنی شناخت درون از راه نیکی در بیرون. سپس آیین مهر یا میترائیسم آمد. مهر ایزد پیمان، راستی و خورشید بود. در آیین او سالک باید 7 مرحله آزمایشی را بگذراند تا از تاریکی غار به روشنایی خورشید برسد. ذهن ایرانی باور داشت که انسان مانند قلب باید از دل تاریکی برآید تا روشن شود. در آیین‌های بعدی مانند مانویت هم همین اندیشه دیده می‌شد. رهایی روح از زندان جسم و بازگشت به سرزمین نور. در دوران هخامنشی، اشکانیان، ساسانیان، ایران با فرهنگ‌های هند و یونان در تماس بود و مفاهیمی مثل کارما، مراقبه و وحدت وارد اندیشه ایرانی شد. مفهوم فرح ایزدی یا نور ایزدی بر انسان‌های نیک در همان زمان شکل گرفت و بعدها الهام بخش مفهوم نور حق در عرفان اسلامی گردید. همزمان فیلسوفانی در دربار ساسانی درباره روح و معنا با زبان نمادین بحث می کردند. با ورود اسلام عرفان ایرانی چهره‌ای تازه گرفت. اسلام با پیام توحید و رحمت بستری شد برای تجربه عرفان نو. ایرانیان این آموزه ها را با روح باستان خود آمیختند. عارفان نخستین مانند ابراهیم ادهم، بایزید بسطامی، شبلی و منصور حلاج از همین خاک برخاستند. بایزید گفت 30 سال خدا را می طلبیدم، چون نیک گریستم خود را طلب می کردم. این یعنی بازگشت کامل به درون، همان ایده دیرینه ایرانی. در قرون بعد توصیف شکل منظمتری پیدا کرد. خانقاه‌ها ذکر و سما پدید آمدند، اما در عمق آن هدف همچنان یکی بود: یگانگی با حقیقت مطلق.
در قرن 6 هجری سهرودی جوان فلسفه اشراق را بنا کرد. او گفت تمام هستی مراتبی از نور است و تاریکی جز نبودن نور نیست. انسان نوری است در قفس جسم که باید با عشق و شناخت به خورشید حقیقت بازگردد. در آثارش روح زرتشت و حکمت یونان در هم آمیختند و فلسفه نور را زنده کردند. اندکی بعد دوران طلایی شعر و عرفان آغاز شد. سنایی غزنوی در حدیقة الحقیقه گفت دل محراب شناخت خداست نه ظاهر و لباس. عطار نیشابوری در منطق الطیر داستان پرندگانی را گفت که در جستجوی سیمرغ به حقیقت درونی خویش رسیدند و فهمیدند سیمرغ خود آنهاست. مولانا جلال الدین بلخی عشق را جوهر همه چیز دانست. گفت اگر نگاهت عاشقانه شود خدا را در برگ و باد و خاک هم می‌بینی. سماع او نماد گردش روح و مدار عشق است. حافظ شیرازی عرفان را به زبان مردم آورد و گفت دینداری و عقل گرایی اگر بی عشق باشد خشک و بی روح است. شراب در شعرش مرز شور الهی است. بدین گونه عرفان شاعرانه ایران تلفیقی شد از گنجینه احساس و زیبایی. عرفان ایرانی بر چند مفهوم محوری استوار است. نخست خودشناسی. هر که خود را بشناسد خدای خود را شناخته است. دوم عشق، نیرویی که جهان را به هم پیوند می دهد. مولانا گفت عشق آتشی است که بی عاشق جهان خاموش است. سوم وحدت وجود، خدا جدا از جهان نیست بلکه همه چیز سایه تجلی اوست. چهارم سیل و سروک مرحله اند از طلب تا عشق، از معرفت تا فنا و بقا. عرفان اسلامی ایرانی با چنین درکی ایران را پلی میان زمین و آسمان می داند، میان جسم و روح. شاید امروز بپرسیم عرفان چه سودی دارد در دنیای پرشتاب و پرتنش؟ پاسخ ساده است. عرفان یادمان می دهد آرامش را در درون پیدا کنیم نه در بیرون. برگردیم به لحظه. در سکوت چند لحظه‌ای با خویشتن مهربان باشیم. با عشق نگاه کنیم و حقیقت را در روزمرگی ببینیم. در چشم دیگری خدا را تماشا کنیم. این یعنی زندگی عرفانی. عرفان باستانی ایرانی فقط یک مکتب کهن نیست. نوعی نگاه به جهان است که بر پایه آگاهی، صداقت و عشق استوار است. همان آتشی که در آتشکده‌های کهن می‌سوخت حالا درون ماست. کافی است خاک غفلت را کنار بزنیم تا باز بدرخشید. پس عرفان سفری دور و دراز نیست بلکه بازگشت به سرچشمه نور است. از روشنایی زرتشت تا عشق مولانا، از ذکر صوفی تا نغمه حافظ، همه میگویند خودت را بشناس تا جهان را روشن ببینی، چون در نهایت تو همان نوری هستی که از آغاز در جستجویش بودی.